این داستان واقعی و ترسناک زندگی منه. منی که با 23 سال سن مثل بچگیام از ترس هیولا الان توی کمد قایم شدم. اما با این تفاوت که این بار هیولا پدرمه. نمیدونم اینو باید به کی بگم یا اصلا با نوشتنش چه اتفاقی میفته، اما من نمیتونم با هیچ کس تماس بگیرم. اون همیشه همین اطرافه. اینا رو در حالی می نویسم که توی کمدم خودم رو جمع کردم و امیدوارم صدای جیرجیرهای خونه قدیمی و زوزه باد از لای پنجره ها، صدای تق تق دیوانوار انگشتام روی صفحه موبایل رو بپوشونه. من توی خونه‌ای زندگی می کنم که باید سالها پیش ترکش می کردم. این برنامه من نبود. رویای من دانشگاه، یه شغل مناسب، یه آپارتمان کوچیک اما مستقل و ساختن یه زندگی آرام برای خودم بود. اما با این اوضاع اقتصاد، رویاهای من به تعویق افتاد و سپس مادرم را از دست دادم. سرطان اونو به آرامی و بیرحمی بلعید و بعد از اون پدرم دیگه اون مرد قوی و سرسخت سابق نبود. پدرم که مکانیک بود و تمام عمرش رو با دستای پرزورش سپری کرده بود، ناگهان شکسته شد. بازنشسته شد و حقوق ناچیزش فقط برای روشن نگه داشتن چراغ‌های این خونه فرسوده و پرداخت قبضا کافی بود. بنابراین من توی یه انبار بزرگ توی حاشیه شهر شاغل شدم و کمک خرج پدرم بودم. پدرم روزها رو با تماشای فیلم‌های قدیمی و غر زدن از درد مفاصل و کمرش سپری می‌کرد. زندگی ما یه ریتم آرام، غمگین و تنها داشت، اما عادی بود. تغییر اونقدر تدریجی و نامحسوس رخ داد که اگه به عقب برگردم و نگاه کنم نمیتونم نقطه دقیق شروعش رو مشخص کنم. پدرم که برای 5 سال گذشته تقریباً به صندلی روبروی تلویزیون چسبیده بود، کم کم شروع به حرکت کرد. اون مردی با هیکلی درشت بود، اما سالها گرد فرسودگی و اندوه روی شونه‌هاش نشسته بود که ناگهان به طرز عجیبی این گرد ناپدید شد. همه چیز از حدود 1 ماه پیش شروع شد. از زیر زمین صدای چکیدن همیشگی آب از لوله‌ای شکسته توی زیر زمین می اومد. پدرم گفت که میخواد تعمیرش کنه. تعجب کردم. پدرم که تا روز قبلش کارهای شخصی خودشو به زور انجام میداد، حالا میخواست لوله تعمیر کنه. گفتم بابا بذار من انجامش میدم. اون با همون نگاه همیشگی اما با حرارتی تازه نگام کرد. دستای زمختشو به هم مالید و گفت هنوز یکم توان توی این دستای پیر مونده. نگران نباش پسرم. پایین رفت. ساعتها اونجا موند. تنها صدای تقه های مبهم ابزارش به گوش می رسید. یه بار صداش زدم و گفتم بابا کمک نمیخوای؟ گفت همین الان تمومش میکنم. وقتی بالا اومد از سر تا پا خاکی بود، اما برخلاف همیشه خستگی توی چهرش نبود. در عوض یه لبخند عریض و پررنگ به لب داشت. لبخندی که ماهیچه های صورتش رو به شکل عجیبی در آورده بود و بزرگتر از چیزی بود که توی 10 سال گذشته ازش دیده بودم. گفت دیدی گفتم که درستش میکنم و کف دستای خاک‌آلودش رو به هم زد و گفت دیگه اون صدای اعصاب خورد کن رو نداریم. من مات و مبهوت مونده بودم، اما صبح روز بعد با تعجب با بوی املت و چای تازه دم از خواب بیدار شدم. این بوها به خودی خود عجیب نبودن. عجیب این بود که تقریباً از زمانی که مادرم فوت کرده بود پدرم هیچ وقت صبحانه درست نکرده بود. گفت صبح بخیر پسرم، نیمرو هم میخوای؟ صداش بیش از حد شاد و رسا به نظر میرسید.
متعجب بودم اما خوشحال. گفتم آره ممنون و روی صندلی آشپزخونه نشستم. گفتم پدر امروز خوشحالی یا؟ لبخندش بازتر شد. گفت آره امروز سر حالم و نیمرو رو با یه حرکت نمایشی زیر و رو کرد و بعد گفت تصمیم گرفتم دیگه زیادی نشینم. زندگی برای زندگی کردن دیگه، مگه نه؟ گفتم آره دقیقاً. اون هفته اون به یک گردباد از فعالیت تبدیل شده بود. چمنهای بلند حیات رو که همیشه با ناله و شکایت کوتاه می‌کرد، این بار با انرژی عجیبی درو کرد. ناودونای پر از برگ رو تمیز کرد. لوله‌های درها رو که سالها بود جیغ می‌کشیدن و روغن‌کاری کرد و حتی شروع به رنگ‌آمیزی نرده‌های فرسوده ایوان کرد. من خوشحال بودم. با خودم فکر کردم شاید اون واقعا از اندوه بیرون اومده و دوباره زندگی رو از سر گرفته. اما اولین ترک توی این نقاشی زیبا 1 هفته بعدش ظاهر شد. قرار بود با چند تا از همکاران برای شام برم بیرون. شب جمعه بود و اولین مرخصیم توی هفته‌های اخیر. داشتم ژاکتم رو میپوشیدم که اون وارد اتاق شد. صورتش رنگ پریده بود و دستاش رو به هم میمالید طوری که انگار سردشه. گفت میری بیرون پسرم؟ صداش لرزان بود. گفتم آره بابا، فقط برای یه چند ساعتی با همکارام شام میریم بیرون و زود برمیگردم. دستش رو روی قفسه سینه‌اش گذاشت و کمی خم شد. چهرش در هم رفت. گفت آخ پسرم، توی قفسه سینم فشار احساس میکنم. شاید سوء هاضمه باشه، نمیدونم. دستم که به سمت کلید رفته بود توی هوا یخ زد. رنگ از رخسارش پریده بود و رگه های از عرق روی پیشونیش نشسته بود. احساس گناه کردم. گفتم بابا حالت خوبه؟ به اورژانس زنگ بزنم؟ سریع و با شتاب گفت نه تا این حدم بد نیستم، فقط دوست ندارم تنها باشم، نکنه حالم بدتر بشه. بنابراین خونه موندم. ژاکتم رو در آوردم. روی مبل نشستم. جالب این بود که تقریباً بلافاصله بعد از نشستنم تمام نشانه های بیماریش ناپدید شد. رنگ به صورتش برگشت و دردش انگار با باد رفته بود. بنابراین یه پیتزا سفارش دادیم و یه فیلم کمدی قدیمی تماشا کردیم. اما ماجرا فقط این نبود. بعد از اون هر بار خواستم از خونه برم بیرون مریض می شد. یه بیماری جدید و خلاقانه ظاهر می شد. سردردهای میگرنی ناگهانی، سرگیجه هایی که اونو به تخت می کشید، ویروس معده‌ای که از هیچ کجا ظاهر می شد. دیگه شفاف بود که همه چی تظاهره برای نگه داشتن من توی خونه. بنابراین یه شب جرأت کردم و باهاش مخالفت کردم. گفتم بابا من زندونی تو نیستم، منم باید زندگی کنم. چهرش از عصبانیت که نه، از اندوه عمیقی در هم کشیده شد. چشماش پر از اشک شد. گفت من فقط میخوام تنها نباشم، میخوام تو توی خونه باشی. خواسته زیادیه؟ بعد از مرگ مادر تنها بودن برام خیلی سخته. چه جوابی میتونستم بدم؟ سرمو انداختم پایین و گفتم باشه. اما تناقض واقعی در این بود که بین این بحران‌ها اون همچنان پر انرژی و قوی و سرزنده بود. یه روز دیدم که میز سنگین آشپزخونه رو به تنهایی بلند کرد تا سکه‌ای که زیرش رفته بود رو برداره. کاری که حتی توی اوج جوانیش هم به راحتی نمیتونست انجامش بده. راستش قدرت فیزیکیش غیر طبیعی و عجیب به نظر میرسید. اما ترس واقعی من با آفتاب شروع شد. یه روز بعد از ظهر هوا آفتابی بود و پدرم توی حیاط و توی باغچه کوچیکی که روزی متعلق به مادرم بود مشغول وجین کردن علف‌های هرز بود. آفتاب شدید و بیرحم میتابید و سایه ها رو تیز و سیاه روی چمن ها مینداخت. من سایه خودم رو میدیدم. سایه درخت قدیمی افرا،
سایه نرده ها. اما ناگهان متوجه شدم پدرم وسط حیاط زیر نور کامل خورشید زانو زده بود و داشت علفهای باغچه رو در می آورد، اما سایه ای نداشت. قلبم برای یک لحظه از تپش ایستاد. چندین بار پلک زدم. باور کردنی نبود. انگار نور از درونش عبور می کرد. هیچ لکه تاریکی، هیچ طرحی از وجود فیزیکیش روی زمین دیده نمی شد. صداش کردم. صدام می لرزید. گفتم بابا میای اینجا کمک من؟ خواستم بکشونمش جایی که آفتاب کامل بود. سرش رو چرخوند. انگار از چهره من خونده بود که من متوجه چیزی شدم. برای لحظه ترس رو توی چهرش دیدم. بعد گفت نه من باید این علفهای هرز رو بکنم و بلافاصله خودش رو به سایه دیوار حیاط رسوند و از اون روز به بعد دیگه همیشه از توی سایه حرکت میکرد. اما بعد از اون همه چی تغییر کرد. بهونه‌هاش برای نگه داشتن من توی خونه شدیدتر شد. یه روز باتری ماشینم رو برمی داشت و قایم میکرد که بیرون نرم. روز دیگه قفل در رو عوض میکرد. در واقع منو توی خونه حبس کرده بود. من از رفتارهای عجیب پدرم نگران و ترسیده بودم. با خودم فکر کردم و فهمیدم هر چی که هست مربوط به اون زیرزمینه. چون از وقتی لوله ها رو تعمیر کرد تغییرات اساسی رو توی رفتارش دیدم. یه شب وقتی مطمئن شدم که خوابیده یا حداقل وانمود میکنه خوابیده، یه چراغ قوه برداشتم و به آرامی رفتم پایین سمت زیرزمین. پله های چوبی زیر پاهام ناله میکردن. انگار میخواستن منو متوقف کنن. اما من میخواستم بدونم چه اتفاقی برای پدرم افتاده. هوای زیرزمین سرد و مرطوب بود. بوی غلیظ از خاک نمدار، فلز زنگ زده و یه بوی فاسد و تهوع‌آور فضا رو پر کرده بود. این بو شبیه به گلی بود که برای مدت زیادی توی یه گلدون پر از آب مونده باشه. به سمت گوشه‌ای که لوله رو تعمیر کرده بود رفتم. روی زمین رو نگاه کردم. به وضوح مشخص بود که خاک اونجا دست خورده و نرم بود. چراغ قوه رو زمین گذاشتم و با دستای لرزان شروع به کندن کردم. ناخن‌هام پر از خاک شده بود. نفسم توی هوای سرد به ابرهای سفید تبدیل می شد. هر مشت خاک که بیرون می آوردم اون بوی تعفن آور قوی تر می شد. ناگهان نوک انگشتام به چیزی سفت و انعطاف پذیر برخورد کرد. به کندن ادامه دادم. قلبم جوری به سینم میکوبید که انگار میخواد بیرون بزنه که ناگهان چیزی دیدم که باورم نمیشد. یک پا، شلوار جین و یه تنه، پیراهن چارخونه آبی و سفید قدیمی پدرم که همیشه توی خونه میپوشید و بعد صورت پدرم بود. پدر واقعیم اونجا بود. مرده بود، سرد و بیجان و یه زخم عمیق کنار شقیقش دیده میشد. اثری از خشونتی که انگار به زندگیش پایان داده بود. چشماش باز و پر از وحشتی ابدی بود. انگار در آخرین لحظات چیزی غیر قابل باور دیده بود. یه بغض بزرگ گلوم رو فشار میداد. میخواستم فریاد بزنم، گریه کنم، بالا برم و فرار کنم، اما بدنم یخ زده بود. به جسد پدرم، پدر واقعیم خیره شده بودم و به این فکر میکردم پس اون که بالاست کیه؟ که در همون لحظه صدای قدم‌های سنگینی رو روی پله ها شنیدم. به آرامی برگشتم. اونجا ایستاده بود، بالای پله ها، مثل سایه زنده. صورتش صورت پدرم بود، با لبخندی غمگین. گفت میدونستم که بالاخره میای اینجا و پیداش میکنی. متاسفم که مجبور شدی ببینیش. پایین اومد. با ترس و بدنی که میلرزید
گفتم تو کی هستی؟ چی هستی؟ گفت من بخشی از پدرتم، بازتابی از عشقش به تو، از نگرانیش برای تنها موندنت. در آخرین لحظات وقتی درد و ترس تمام وجودش رو فرا گرفت، من متولد شدم. از سایه ها، از تکه های شکسته روحش. اومدم تا از تو مراقبت کنم، تا کارهای ناتمامش رو به پایان برسونم. پدر تو رو دوست داشت، منم همینطور. ما میتونیم یه خانواده باشیم و همیشه در کنار هم زندگی کنیم. به آرامی به سمت من اومد. دستش رو برای لمس کردن من دراز کرد. من عقب کشیدم. پشتم به دیوار سرد و مرطوب زیر زمین خورد. ایستاد و لبخندش محو شد. سپس برگشت و به آرامی از پله ها بالا رفت. حالا من اینجام، توی تاریکی کمد. اون توی اتاق نشیمن نشسته روی مبل و تلویزیون نگاه میکنه، اما انگار صدای قدمهاش رو میشنوم. داره نزدیک میشه. توی راهروی بیرون اتاقم ایستاده. اسممو صدا زد. صداش کاملا شبیه صدای پدرمه و این ترسناکترین بخش ماجراست. و حالا دستگیره در اتاقم به آرامی در حال چرخیدن. اگه این ویدیو حس ترس و هیجان رو در تو زنده کرد، لایکش کن تا به افراد بیشتری نمایش داده بشه و کانالم رو سابسکرایب کن که ترس و هیجان واقعی اینجاست.